بزرگترین موتورهای جهان. موتورها معمولاً با قطعات متحرک پیچیده و نحوه انتقال نیرو به یک وسیله نقلیه دیگر تأثیر شگرفی ایجاد می‌کنند. بنابراین عملکرد این وسایل عظیم در برخی از موارد دیوانه‌وار و رکورد شکن است. اگر می‌خواهید بدانید چه چیزی نیروی اسب بخار برای این موتورها را تأمین می‌کند، با ما همراه باشید. در این ویدئو 5 موتور دیوانه کننده و هیجان انگیز را با هم بررسی می‌کنیم. وارتزیلا سولزر RTA96C کشتی‌های کانتینری در دریا سالانه حمل و نقل میلیون‌ها تن بار را از طریق آب انجام می‌دهند. هنگامی که صحبت از موتور می‌شود، این کشتی‌ها دوست دارند کارها را ساده انجام دهند و از همه مهمتر بزرگ انجام دهند. شرکت بزرگ وارتزیلا از سال 2006 با استفاده از RTA96C یک موتور دیزلی خدمات رسانی می‌کند به وسیله موتوری ترکیبی از اسب بخار سنگین و بهره‌وری انرژی. RTA96E بزرگترین موتور رفت و برگشتی در نوع خود است که در 6 یا 14 سیلندر کار می‌کند. این موتور 44 فوت طول دارد، 13.5 متر ارتفاع و وزنش معادل 2087 تن است. میلنگ آن به تنهایی 300 تن وزن دارد. توان این موتور 107390 اسب بخار است. این موتور با نام موتور دیزل دو زمانه توربو شناخته شده است. اما این به چه معناست؟ موتور دو زمانه در صورتی است که یک پیستون موتورهای احتراق داخلی یک چرخه قدرت را در دو زمان تکمیل می‌کند، در حالی که میلنگ به محض چرخش شارژ توربو می‌چرخد. دستگاه از یک توربین برای هدایت هوای فشرده شده اضافی به محفظه احتراق موتورها استفاده می‌کند و این باعث می‌شود RTA96C از کارایی بیشتری برخوردار باشد. این موتور هنوز هم یکی از ماشین‌آلات قدرتمند است که در یک نسخه 14 سیلندر آن گزارش شده است که 1660 گالن سوخت در هر ساعت مصرف می‌کند. RTA96C از فناوری رایج راه آهن استفاده می‌کند که به عبارت ساده یک سیستم تزریق سوخت با مدیریت دیجیتال است که با فشار بالا کار می‌کند، اما برای انرژی بیشتر طراحی شده است. یک نگاه سرسری در داخل موتور نشان می‌دهد که پیچ و تاب جذابی دارد. به طور معمول در یک موتور خودرو قسمت بالای میله به پیستون متصل است، اما در RTA96C میله آن به یک سر متقابل و سر دیگر آن به پیستون متصل است. دلیل این تنظیم این است که نیروی موج جانبی را از میله اتصال جذب می‌کند و باعث صرفه‌جویی در نیروها می‌شود و به سمت پیستون هدایت می‌شود که به نوبه خود می‌تواند شکل سیلندرها را تغییر دهد و هر حرکت کوچکی در این موتور می‌تواند تفاوت بزرگی ایجاد کند. پرات اند ویتنی واسپ ماژور R 4360 این نمونه کلاسیک ایالات متحده قرار بود در جنگ جهانی دوم مورد استفاده قرار گیرد و کار آن در سال 1942 آغاز شود. اما زمان بیشتری برای تولید آن صرف شد و پس از آن در نمونه سوپرپرس B50 در میان هواپیماهای دیگر به عنوان بزرگترین موتور پیستونی هواپیماهای جابجایی در آمریکا استفاده شد. تولید آن نشانگر اوج تکنولوژی مبتنی بر پیستون است که به آن موتورهای رفت و برگشتی نیز میگویند. مدل‌های پیستون فشار را دریافت کرده و آن را به حرکت چرخشی تبدیل می‌کند. R40360 دارای 28 سیلندر بود که هر کدام از آنها از 2 شمع استفاده می‌کردند و به خنک کننده هوا کمک می‌کردند. این موتور 2.45 متر طول دارد و قطر آن 1.4 متر است. R40360 معروف به داشتن یک موتور نسبتاً سبک است که دارای قدرتی بالغ بر 3650 اسب بخار است. وزن آن معادل 1544 کیلوگرم است. بنابر گزارشات نیاز به تعمیر و نگهداری مداوم با پیچ و مهره‌های نصب شده دارد که پس از هر پرواز باید محکم شود. این بدان معنی نیست که قابل اعتماد نیست، اما به شما ایده قدرت برشی موتور را می‌دهد. علاوه بر B50 که از B29 سوپر فورترس ساخته شده است،
R40360 همچنین روی جنگنده بوئینگ 397 استریتا نیز هست. داگلاس 324 گلوب مستر، 319 باکسکار و کانویر B36 که در آنها نیز به شکل قطعات یدکی وجود دارد. اگرچه که این موتور مهندسی به هدف اولیه خود که نبرد با نازی‌ها بود نرسید، اما قطعاً سهم حماسی در حفظ نبوغ آمریکا در هوا داشته است. یونیون پاسیفیک 4014. اگر فکر می‌کنید که دوره موتورهای بخار به سر رسیده است و اینکه قطارهای بخار چیزی جز یادگاری از قدیم نبودند، بنابراین شما حتماً در مورد یونیون پاسیفیک 4014 اطلاعی ندارید. این موتور در اصل در سال 1941 توسط آلکو یا شرکت لوکوموتیو آمریکایی ساخته شده بود که این قطار 4 سیلندر مصرف کننده زغال سنگ معروف به پسر بزرگ است. اما چرا به این نام شناخته شده است؟ هیچ کس مطمئن نیست، اما جالب به نظر می رسد. طول کلی آن 132 فوت است. گزارش شده است که 100 برابر یک بوئینگ 747 است که واقعاً به شما این ایده را می‌دهد که چقدر بزرگ است. عرض این مدل 3.4 متر و ارتفاع آن 4.94 متر است و وزن آن در مجموع 1,250,000 پوند است. اگر می‌خواستید امروز این قطار را بسازید، بیش از 100 میلیون دلار هزینه داشت. خط راه آهن این قطار تنها بخشی است که از سالهای پیش تا به امروز این موتور را به خوبی فعال نگه داشته است. این قطار دارای پیکربندی 4884 است، به این معنی که دارای یک واگن 4 چرخ پیشروست، 2 مجموعه از 8 چرخ محرک و در نهایت یک واگن 4 چرخ عقب است. کار اصلی این قطار حمل بار از طریق غرب میانه آمریکا و نیز حمل مسافران بود و به لس آنجلس می رسید. آنها بسیار قابل اعتماد بودند و مسافت‌های میلیون مایلی را طی کردند که قطعاً مقدار زیادی زغال سنگ نیز مصرف کرده است. در بین سالهای 1946 تا 48 تلاشی برای استفاده از نفت در بین آنها بود، اما این مرحله از توسعه هرگز فراتر از مرحله آزمایش نرفت. 4014 دارای سابقه‌ای تقریباً بی‌عیب و نقص است که فقط تنها یک بار از خط خارج شده است. امسال 4014 به طور کامل ترمیم شد و دوباره در مسیرها قرار گرفت که نشان می‌دهد در او هنوز توانی وجود دارد و اکنون بزرگترین لوکوموتیو بخار عملیاتی در کره خاکی است. این قطار در سال 1959 از کار افتاد و به راه آهن و انجمن تاریخی لوکوموتیو در سال 1961 به نمایش گذاشته شد. این قطار زمانی شهرتش بیشتر شد که در خط آهن گلکسی در یک انیمه ژاپنی به تصویر کشیده شد. هلیاد X12MW. موتورهای بزرگ و غول‌پیکر بیشتر در سمت و سوی دود و بخار و روغن بودند. البته که این یک تجارت کثیف است. به طور طبیعی مردم به دنبال انرژی‌های سبز به عنوان راهی برای منبع تغذیه و وسیله نقلیه نگاه می‌کنند. چیزی که این ایده را همراهی می‌کند موتور هلیاد X12MW است. بزرگترین و قدرتمندترین توربین بادی دریایی که تحت کنترل دیجیتال است و تقریباً 45% انرژی بیشتری نسبت به قوی‌ترین توربین‌های بادی سیاره ایجاد می‌کند. این نوع توربین دارای ظرفیت 12 مگاواتی است، دارای یک روتر 220 متری و تیغه‌ای به ابعاد 107 متر. ارتفاع آن 260 متر است. طراحی این توربین توسط شرکتی دانمارکی به نام LM Wind Power است که از زمان بسیار قدیم در بازار توربین فعالیت می‌کند. این توربین قادر است با ظرفیت 63% کار کند و حداقل 5 امتیاز بالاتر از آنچه صنعت از نسل بعدی تامین کنندگان انرژی می‌خواهد است. اما این توربین دقیقاً چقدر قدرتمند است؟ با توجه به تبلیغات، یک نمونه از این توربین می‌تواند برای 16,000 خانه تامین انرژی کند و همچنین می‌تواند سالانه 67 گیگاوات تولید برق کند. هدف دیگر این توربین در جهت توسعه و نشان دادن ارزش واقعی باد به مصرف کننده است. با استفاده از تکنولوژی پیشرفته و طراحی هوشمند، مبلغی حدود 26 میلیون دلار هزینه توربین بادی می باشد.
موتورهای عظیم و موتورهایی که همه برای حفظ زندگی مدرن به آنها اعتماد می‌کنند، به نظر می‌رسد که آینده‌ای درخشان خواهند داشت که همراه با فناوری‌هایی در تولید انرژی پاک برای سالهای پیش روست. جنرال الکتریک GE90. این موتور توسط یک شرکت آمریکایی GE Aviation ساخته شده است که مرتبط با شرکت جنرال الکتریک است. این مجموعه از موتورها نشان دهنده بزرگترین موتورهای جت هستند. آنها باید بزرگ باشند تا به بوئینگ 777 کمک کنند تا مسافران را بر فراز اقیانوس عبور دهد. این موتور با هزینه‌ای بالغ بر 2 میلیارد دلار ساخته شده است. این نمونه از موتور جنرال الکتریک نمونه اصلاح شده موتورهای قدیمی است تا در یک مسیر جدید و هیجان انگیز فعالیت کند. اما سوال اینجاست که ایده GE90 از کجا سرچشمه می‌گیرد؟ منشأ این موتور از موتور کم مصرف انرژی ناسا در دهه 70 میلادی است و اولین بار در بریتیش ایرویز در سال 1995 مورد استفاده قرار گرفت. GE90 چنان تحسین شد که تیغه فن آن در موزه نمادین تصویر متحرک نیویورک به نمایش گذاشته شد. بنابراین این یک طراحی کلاسیک واقعی است، اما داستان در اینجا ختم نمی شود. آخرین نمونه از خانواده این موتور GE9X است که پس از پرواز آزمایشی مارس گذشته این منبع تغذیه عظیم مورد استفاده برای بوئینگ X777 بود که وزنی معادل با 100,000 پوند دارد. یعنی چیزی در حدود 45,359 کیلو و 237 گرم که تقریباً برابر با 1/4 وزن یک موتور شاتل فضایی است و دارای یک فن جلوی رکورد شکن است که اندازه آن 11 فوت یا 3.35 متر است. GE9 بالاترین نسبت فشار را نسبت به موتورهای تجاری دارد و همانطور که انتظار دارید از جدیدترین تکنولوژی بهره مند است. تیغه های فن آن از فیبر کربن است و عناصر قابل توجهی از موتور هستند که با استفاده از چاپ 3 بعدی تولید شدند. این امر به GE کمک کرده است تا طرح‌های اصلی و بهتری را به راحتی انجام دهد. کامپوزیت های CMC یا ماتریس سرامیکی نیز نقش مهمی دارند، زیرا سبک و مقاوم در برابر حرارت هستند و باعث بهبود کارایی و توانایی مقابله GE9X تا درجه حرارت 2400 فارنهایت می شوند. این یک سیب زمینی گرم از نوع مکانیکی است. اگر این ویدئو را دوست داشتید، روی دکمه اشتراک کلیک کنید و اعلانها را روشن کنید و وقتی کسی ویدئوی جدیدی را منتشر می کند، اولین کسی خواهید بود که این ویدئو را می بینید. از شما برای تماشای این ویدئو تشکر می کنیم.